سلام و خوش اومدین به یه قسمت دیگه از پادکست های سفر به خود. امروز قراره با هم وارد دنیای یکی از تاثیرگذارترین کتاب‌های روانشناسی قرن بشیم، کتابی که از دل تاریکی نوری از معنا و امید بیرون میکشه. انسان در جستجوی معنا، نوشته دکتر ویکتور فرانکل، یک روانپزشک اتریشی که سالها تو اردوگاه‌های مرگ نازی‌ها زندگی کرد و زنده موند چون معنایی برای ادامه دادن داشت. انسان در جستجوی معنا، نوشته دکتر ویکتور فرانکل، روانپزشک اتریشی و بازمانده اردوگاه‌های کار اجباری نازی هاست. این کتاب دو بخش داره. بخش اول تجربیات شخصی فرانکل در اردوگاه مرگ و بخش دوم معرفی و توضیح لوگوتراپی. فرانکل با نگاهی انسانی و عمیق نشان می‌دهد که حتی در تاریک‌ترین شرایط انسان می‌تواند معنایی برای زندگی پیدا کند و همین معناست که به او انگیزه ادامه دادن می‌دهد. او می‌گوید کسی که چرایی زندگی را یافته باشد با هر چگونگی خواهد ساخت. بعد از آزادی، فرانکل پایه‌گذار مکتب جدیدی در روان درمانی شد با نام لوگوتراپی. برخلاف فروید که انگیزه انسان رو لذت می‌دونست یا آدلر که قدرت رو محور قرار میداد، فرانکل میگفت انسان در جستجوی معناست. حتی رنج و سختی اگر معنایی در پشتش باشه قابل تحمله. او مینویسه ما نمیتوانیم از رنج فرار کنیم ولی میتونیم معنایی درونش پیدا کنیم. معنا همون چیزیه که انسان رو زنده نگه میداره. در لوگوتراپی درمان یعنی کمک به فرد برای پیدا کردن معنای شخصی زندگی خودش، نه نسخه‌ای کلی یا فرمولی از پیش تعیین شده. کتاب انسان در جستجوی معنا فقط یک خاطره نیست، یک دعوت به تأمل درونیه. به ما یادآوری میکنه که حتی وقتی همه چیز رو از ما بگیرن، آخرین آزادی انسان باقی میمونه. انتخاب نگرش ما در برابر رنج و جمله معروف فرانکل که هنوز مثل نوری در تاریکی میدرخشه. کسی که چرایی زندگی رو یافته باشه با هر چگونگی خواهد ساخت. ممنون که همراه من بودید در این سفر به عمق معنا. اگر از این پادکست لذت بردید لایک کنید، کامنت بذارید و کانال رو دنبال کنید. با من بمونید برای خلاصه های صوتی بعدی از کتاب های تاثیرگذار روانشناسی و خودشناسی. تا قسمت بعد با معنا زندگی کنید.